count if and sum if هست. یکی ما count داشتیم که حساب میکرد میگه با تعداد اینقدر ما کارمند داریم، اما مشخص نمیکرد که کارمندای ما چند دکتر داریم، چند انجینر داریم. همینطور بدونی مشخص نمیکرد. شما توسط count if میشه که مشخص کنید. برای مثال ما در این دفتر رو با تعداد چقدر آیتی داریم، با تعداد چقدر ادمین داریم. بوده count if میگه. if خودش یک استیتمنت است، یک شرطیه، یک سنجش است. شما سنجش میکنید که شما تعداد چقدر نفر دارید. اما sum if که است شما جمع میکنید. برای مثال میگه که برای ما جمع بساز معاشات دکترا را، معاشات انجینرا را. توتال در مورد جمع نکن. sum if اینجا مثالش گفته اکزامپلش. count if all the class select comma double quote dit با double quote. اینجا گفته فرض مثال زمانی که مساوی قرار میدی میگه تمام کلاس انتخاب میکنی. کلاس انتخاب میکنی ببینید که از این کلاس از این صنفا برای ما پیدا کنید کسایی که دیتی چند نفر ما دیتی داریم. count if از این حساب میکنه چند نفر دیتی داریم. نگفته که چند نفر دیتی داریم، چند نفر دیتی شما دارید. sum if گفته all the class select تمام کلاس خود را سلکت کنین بعد کامه دیتی چند نفر دیتی داریم all the fees select. همین فیس دیتی چی که برای ما؟ چقدر فیس میگه دیتی؟ مال کارش میکنه. چی میگیم براش؟ اول میگیم count if مساوی میگیم براش count if میگیم هاوس باز میکنیم بعد تمام کلاس خود چی میکنین؟ انتخاب میکنین. زمانی که انتخاب کردین اینجا کاما میتونیم براش. کاما گفتیم سپریتور منیم قطع کننده اینا رو قطع کردیم با فانکشن که اینا بعد استیتمنت رو آغاز میکنیم، یعنی مشاهده خود میتونیم یا دبل کوت خود میتونیم. شفت تمام دبل کوتیشن میگه دبل کوتیشن براش کنیم. زمانی که میگیم فرض مثال ما دمی کلاس ما آیتی چند نفر داریم، آیتی رو نوشته میکنین بعد قوس رو بسته میکنین انتر میگه شما چند نفر آیتی دارین؟ نفر. در صورتی که آیتی میشه چند نفر شد؟ و بعد قسمت داریم به نام sum if داریم. همین کسایی که آیتی که در دفتر موجوده در مورد معاشات جمع کنید. معاش آیتی ما چقدر پول میشن؟ خلاص ببین که اینجا شما ببین براش مساوی میگین sum if قوس باز میکنین. برای ما چی گفته all the class کلاس ما اینم کلاس است انتخاب میکنین. زمانی که انتخاب کنین کاما براش میدین. کاما دبل کوت. بعد دبل کوت دارین چی میگیره قسمت آیتی باز دبل کوت. از همین آیتی میگیم چرا برای ما پیدا کنم؟ فیسش چقدر فیس میتونیم کاما بتین و بعد فیس سلکت کنین. زمانی که سلکت کردین قوس رو بسته کنین انتر. در واقع تمام فیسی همین خودی آیتی شما چقدر پول میشدن؟ 13000. اما زمانی که می بعد دیتی براش میسید دی آی تی اتومات تغییر نکنه دیتابیس تغییر میکنه. میگه دو نفر دیتی رو میگه ماش نفر بعد هم بیاد دیتی بساز یک نفر آیتی داره که چقدر پول میگیره 6000. اینجا فرمولش کار کرده که میشه با شما کار کنید. این بشه که فرمول بعد تشریح کردم همون فرمول